بزرگترین مرکز جاسوسی دنیا نه CIA و FBI آمریکاست، نه MI6 انگلیس و نه موساد اسرائیل. امروز می‌خوایم شما رو با NSA یعنی آژانس امنیت ملی آمریکا آشنا کنیم. این سازمان در سال 1952 در 40 کیلومتری واشنگتن و در زیر زمین با مساحت 9 هکتاری بنا شده، جایی که با جنگ اتمی هم از بین نمیره. این مرکز حدود 40,000 نیروی نخبه تو زمینه مهندسی کامپیوتر، امنیت سایبری، ریاضیات و رمزگشایی داره که کارشون جمع‌آوری و تجزیه و تحلیل اطلاعات از سراسر دنیاست. NSA برای تامین اطلاعاتش در مرحله اول با شرکت‌های معروف دنیا مثل اپل، سیسکو، مایکروسافت که سیستم عامل ویندوز رو تامین میکنه قرارداد میبنده. در روش دوم با سکوهای مثل تلگرام، اینستاگرام، توییتر و واتساپ و در روش سوم با موتورهای جستجو مثل گوگل ارتباط میگیره و ازشون اطلاعات استخراج میکنه. تمام این شرکت‌ها در ازای دریافت هزینه‌های کلان یک نسخه از اقداماتی که ما تو فضای اینترنت و مخابرات انجام میدیم به عنوان اطلاعات خام به NSA انتقال میدن. از مکالمات تلفنی گرفته تا پیامک‌های موبایل، اثر انگشتی که روی گوشی و لپتاپمون استفاده میکنیم، تصویری که ازمون تو دوربین موبایل و لپتاپ استفاده میشه، تون صدامون، ایمیل‌ها و هر چیزی که فکر کنیم. این اطلاعات خام توسط ابر کامپیوترها، هوش مصنوعی و اپراتورهای انسانی تجزیه و تحلیل و به اطلاعات سودمندی تبدیل میشن که از اونها توی تمام سطوح سیاسی، اقتصادی، امنیتی، نظامی و اطلاعاتی استفاده میشه. به قول ادوارد اسنودن که قبلا تو این سازمان کار میکرد، اونا دارن نگات میکنن و حرکاتتو ضبط میکنن، حتی اگر هیچ کار اشتباهی هم انجام نداده باشی.